این جعبه بزرگ با چراغای سبزش، با اون دکمه هایی که صدای خشن و مکانیکی میده، با این دوتا ویومیتری که مثل چشم داره بهتون نگاه میکنه تو استودیو، همه قواعد مسترینگ رو به هم زده. مسترینگ کامپرسور شادو هیلز فقط یک کامپرسور دیگه ای نبود که بخرین و تو استودیو قرار بدین بغل رکا بگین خب حالا یه رنگ دیگه ای هم دارم. این یک شورشه، یک دگرگونیه، یک انقلابه. اومد گفت از این به بعد میتونه مسترینگ کامپرسور این شکلی باشه و اینجوری طراحی بشه. شادو هیلز مسترینگ کامپرسور از نو متولد نشد. در واقع از ترکیب شدن، از به هم دوخته شدن اجداد بزرگش توسط دکتر پیتر ریاردون تبدیل به یک فرانکنشتاین شده. آقای پیتر ریاردون روح گرم و نرم تریتورونیکس LA2A، صدای پانچ و استخون خورد کنه API 2500 و فریادهای عجیب ترانسفورمرهای 1176 و اینا رو همه رو در کنار هم با یک وسواس زیاد داخل یک باکس قرار داد. تبدیل شده به آرامگاه هیولاهای بزرگ و شما نقش خدایی رو بازی میکنید که از طریق این نابها اینا رام و مطیع نگه می‌دارید. مطمئنم خیلی از شما پلاگینش رو استفاده میکنید یا دستگاهش رو دارین یا اصلا دوست دارین دستگاهش رو تهیه کنید. اگر دوست دارین با شادو هیلز مسترینگ کامپرسور از طریق آدیو مگ از زبانی که ما توضیح میدیم این دستگاه رو آشنا بشین، لیوان چای و قهوه‌تون رو بردارین و بشینید بریم سراغ شادو هیلز مسترینگ کامپرسور. تصمیم گرفتیم که اولین ویدیو سال 1404 رو، اولین ویدیو هاردوری سال 1404 رو با شادو هیلز شروع کنیم. امیدوارم که همتون لذت ببرین از این ویدیو. طبق معمول تایم استمپ ها زیر ویدیو هستش، هر جایی که دوست داشتین میتونید بزنین جلوتر ببینید. میخوام یه خاطره بگم از اولین دستگاهی که وارد ایران شد توسط مجموعه تکنیک. البته فکر کنم قبل از اون نبود، حالا شاید هم یکی قبل از اون داشته، ولی 2018 اولین دستگاه مسترینگ کامپرسور توسط مجموعه تکنیک وارد شد. خلاصه میخوام بگم که این دستگاه همینطور که در دنیا بسیار معروفه، داخل ایران هم معروفه. همونطور که گفتم خیلیاتون نرم افزارش رو استفاده میکنید. تیم نرم افزار مجموعه تکنیک برای خیلیا نصبش میکنه. خیلیا UAD خریدیم به دلیل شادو هیلز، به دلیل پلاگین شادو هیلزی که داخل UAD هست و حدود 6 تا از این دستگاه هم داخل ایران هست. یعنی با این مارکت موسیقی که ما داریم که نسبت به دنیا بزرگ نیستش، باز ما 6 تا استودیو با این هزینه بسیار زیاد $13,000 داخل ایران داریم و نشون میده مهندسین دوست دارن اون دستگاهی که صدای جادویی داره رو داشته باشن و اهمیت میدن به کارتون. آقای پیتر ریاردون از دوران نوجوانی با سبک پانک راک در هیوستون عاشق موسیقی شد. در اواخر دهه 90 این نابغه گوشه‌گیری که اطلاعات کامل در مورد الکترونیک هوا و فضا داشت، شروع کرد به تعمیر کردن دستگاه‌های قدیمی، تجهیزات صدای قدیمی و در زمان تعمیر اونها با همه مدار و نوع کارکرد این دستگاه آشنا شد. توی اواخر دهه 90 هم که دیگه صدای دیجیتال داشت حسابی رشد می‌کرد و همونطور که خیلی هم مهندسا این موضوع رو درک کردن، برای آقای پیتر ریاردون هم یه خود خشک بودن و خشن بودن صدای دیجیتال براش اذیت کننده بود. کامپرسورهای نرم افزاری که ساخته شده بود اون روح و اون تازگی صدای آنالوگو نداشتن. به همین دلیل باز دوست داشت که خودش بتونه یک دستگاهی اضافه بکنه به این دنیا که اون دستگاه دوباره این روحو برگردونه، دوباره یه فلش بک بزنه به اون تازگی صدای آنالوگ. یک روز با تعمیر کامپرسور بسیار قدیمی از کمپانی گیتس رادیو کمپانی به اسم STA لبل که خیلیاتون پلاگینش آشنا هستین و الان هاردورش تحت برند رترو داره تولید میشه، متوجه شد که با دستکاری این مدار، با تغییر تیوب ها، با یه خورده اتفاقات جدید داخل مدار میتونه صداها رو کاملتر و نرمتر و مدرنتر بکنه. یعنی از این دستگاهی که در سال 1950 تولید شده صدای مدرنی بگیره که اون لذت آنالوگ داخلش هست. اینجا شد که دیگه واقعا کنجکاو شد که میتونه یک دستگاه عجیب غریب تولید کنه. در سال 2000 شادو هیلز مسترینگ کامپرسور به دنیا معرفی شد و تو مدت کوتاهی تبدیل شد به یک سوئیس آرمی نایف تو استودیوهای حرفه‌ای.
یکی از دلایل موفقیتش این بود که تکنولوژیی که داخلش به کار رفته بود و مهندسین صدای اون زمان کاملا باهاش آشنایی داشتن و این خیلی کمک کرد که بتونن راحت این دستگاه‌ها بپذیرن داخل استودیوهاشون. خب اولین تکنولوژیی که کامپرسورها رو دگرگون کرد، تو همون ویدیو کامپرسور هم بهش اشاره کردیم، استفاده از اپتوسل بود یا الکترولومیننس اپتیکال اتنیویتور. این تکنولوژی بود که توسط گیتس اول معرفی شد. به یک روش دیگه ای، نوع اون لامپ توشون فرق میکرد و بعد تریترونیکس اومد با LED و تغییر در این اپتوسل یک صدای دیگه ای تولید کرد که بعد توسط آقای بیل پاسنام بزرگ که همگی بهش ارادت داریم این جاودان شد در صدا که همین الان میبینید دیگه L2A اینجا هستش. خیلی دقت کنید، این همون دوتا پیچو داره. خب همتون عکسشو دیدین. همون موضوع داره اینجا اتفاق میفته. دقیقاً این سکشن بالای شادو هیلز همون قسمت اپتیکالش هستش که تکنولوژیش کاملا شبیه LA2A ولی با یک تفاوت. در LA2A ما برای امپ کردن یا کم ریداکشن صدا از تیوب استفاده میکنیم، ولی داخل شادو هیلز خیلی شبیه به LA3A که پلاگینش خیلی هاتون دوست دارین. LA3A همون اپتوسله ولی قسمت اتنیویتورش توسط ترانسفورمر و توسط سولید استیت انجام میشه. تو این دستگاه هم همینطوره. جالبه بدونید کل این دستگاه 5 یونیت به این بزرگی و پاورش هیچ تیوبی داخلش استفاده نشده. تنها تیوبی که هستش همین تیوب ماجیک آیی که این وسط هست که حالا بهش میرسیم توضیح میدم. خب با کامپرسور اپتیکال آشنا هستین با رفتارش. اتک سریعی داره ولی ریلیزش بسیار متفاوت میتونه باشه. بزرگترین مزیتی که این دستگاه داره یا خصوصیتی که این نوع دیتکتور داره پروگرام دیپندنت بودنشه. یعنی بسته به نوع صدا، نوع فرکانس، نوع لادنسی که داره دریافت میکنه این دیتکتور رفتارشو در لحظه عوض میکنه. این یک اپتوسله. توسط یک LED شدت جریان به نور تبدیل میشه و یک ریسیور داره، یک صفحه حساس به نور داره. هرچی این شدت جریان بیشتر باشه این صفحه بیشتر حساس میشه. دقیقاً انگار دارین داخل یک نور نگاه میکنید. وقتی داخل یک نور زیاد نگاه میکنید همون لحظه اول مردمه که چشم شما عمل میکنه و شروع به کار میکنه کم میکنه نور رو، ولی بعد که به جای تاریک نگاه میکنید اولش سریع برمیگرده ولی تا چند ثانیه یا شاید تا 1 دقیقه حتی چشم شما دیر عادت کنه به محیط، هنوز اون تصویر اون حاله اون نوره داخل چشمتون باشه. به این دلیل میگیم نوع صدایی که دارین بهش میدین در رفتارش تغییر ایجاد میکنه. پس به همین دلیل ریلیزش هم 2 مرحله‌ایه، یک عدد ثابت نداره ریلیزش. معمولاً 80% ریلیز خیلی سریع اتفاق میفته و 20% ممکنه تا 1 ثانیه ادامه پیدا بکنه. قسمت اپتیکال میبینید 2 تا ناب بیشتر نداره. ترشولد رو زیاد میکنیم تا شروع کنه به کامپرس کردن. حتی الان آوت هستش. وقتی وارد بشه تغییر رو میبینید. این میکاپ گین نشون میده که چقدر شما از این کم کردین و دوباره گین رو برگردونه سر جاش. یک کار دیگه هم میکنه، یک جای دیگه هم میکاپ گین مهمه. اگر حالت دیسکریت رو روشن کنید شدت جریانی که داره میره به کامپرسور دوم هم تغییر میدین با این میکاپ گین. این یه حالت تریکی داره. توی موزیک باید حواستون باشه که چقدر جریان داریم به دیسکریت میدین چون تنظیمات دیسکریت به هم میخوره. به دلیل همین رفتار عجیب غریب اپتیکالی که میبینید صدا یک چسب و یک گلویی پیدا میکنه و خیلیا فکر میکنن که داخل دستگاه تیوب هست، ولی این معجزه‌ای که آقای پیتر یاردون تونسته انجام بده، بدون تیوب صدای تیوب داره از دستگاه میگیره. خب از قسمت دوم صحبت کردم، دیسکریت. این قسمت از معجزه آقای سالواکر داره استفاده میکنه، کسی که VCA کامپرسور رو تولید کرد. توی ویدیو API خیلی در مورد ایشون صحبت کردیم. VCA خصوصیات عجیب غریب و دوست داشتنی داره. اولا بسیار سریع میتونه باشه، دوما میتونه همه قسمت‌ها کنترل بشه، ترشولد، نی، ریشیو، ریلیز و میکاپ گین. این قابل کنترل بودن یکی از مزایایی هستش که در کامپرسورهای مسترینگ از VCA استفاده میشه. همینجا هم میبینید سکشن VCA تقریبا کامله، یعنی هم ترشولد دارین، هم ریلیز دارین، هم اتک دارین، هم میکاپ گین دارین. راحت میتونید دستکاری کنید در صدا. البته به همین دلیل سرعت زیاد پانچ عجیب غریبی هم داره. اون پانچ استخوان شکنی که اول نام بردم همینه و میتونه خشن هم رفتار کنه.
یعنی شما اپتیکالو معمولا صدای نرمی داشتی که توضیح دادیم، ولی با دیسکریت تو قسمت دیسکریتش با تغییر تنظیمات نرمی اینو میتونید خشن کنید. این رفتارهای عجیب غریب دو تا کامپرسور بغل هم اون اتفاق جدیدی بود که آقای پیتر ریاردون رقم زد. این هوش آقای پیتر ریاردون رو نشون میده که چطور تونسته دو تا جنس کامپرسور رو که در واقع 4 تا هستن اینجا دیگه، 2 لاینه، 4 تا کامپرسور رو با هم دیگه مچ بکنه و اسم مسترینگ رو بذاره روش. مسترینگ حرف کمی نیست، باید بسیار دقیق کار بکنه. به همین دلیل نابهاش استپیه، برای اینکه راحت بشه ریکارش کرد. شاید به همین دلیل داخلش از تیوب استفاده نکرده، چون مچ کردن دو تا کامپرسور تیوب با هم دیگه سخت بوده. یکی از دلایل ممکنه این باشه، به همین دلیل رفته سراغ سالید استیت. قسمت دیسکریت یا همون VCA کاریو که اپتیکال شروع کرده تموم میکنه با تنظیمات مختلفی که داره. خود آقای پیتر ریاردون میگه این یک کامپرسوری هست که اومده موزیک شما رو فینیش کنه، تموم کنه و هر چقدر باهاش کار میکنید حس میکنید فینیشتر شده موزیکتون. خودش میگه این دستگاه کاملا مدرنه ولی صدای وینتیج رو بهتون میده. نداشتیم دیگه، تو قدیم نداشتیم 2 تا کامپرسور جدا از هم بتونن سینک با هم دیگه کار کنن، دقیق ریکال بشن و وقتی رو حالت استریو مود میذارین همه تنظیمات کامپرسور توسط سمت چپ انجام میشه. تو یک ویدیو دیگه ای هم خاطرم بیاد فکر کنم به این نکته اشاره کردیم که معمولا دستگاه‌های آنالوگ یه سری چیزاشون وقتی رو حالت استریو میذاریم باز بعد با دست تنظیم بشه. یکی از بدتریناشون مسیو پسیو مسترینگ کامپرسوره، مسترینگ اکولایزره. اون دقیقاً باید چپ و راست با دست دوباره سر جاش بذاریم. ولی این دستگاه با یک کلیک همه ی تنظیمات سمت راست بایپاس میشه و میره رو سمت چپ. این کمک میکنه که یک دستگاه مسترینگو وقتی میخواین ریکالش بکنید کاملا و دقیق ریکالش بکنید. این شاید نکته هایی که آقای پیتر ریاردون میگه دستگاه مدرنیه با صدای وینتیج. ما تو مسترینگ خیلی کارا رو تموم کردیم دیگه، تو میکس اتفاق میافتاد. تو مسترینگ فقط میخوایم یک لحن جدیدی بهش بدیم، برای همین شاید نخوایم خیلی تو صدا تغییرات بزرگی انجام بدیم. به این دلیل ریشیو خیلی مهم میشه. یکی از دلایلی که ریشیو 1:2:1 رو قرار داده همین هستش. 6 تا ریشیو داره این دستگاه، از 1:2:1 شروع میشه تا 6:1 و حالت آخر که همون فلوت هستش. در واقع 20:1 همون لیمیتر، مثل لیمیتر عمل میکنه روی این حالت. یک مزیتی که این ریشیو 1:2:1 داره اینه که میتونید روی این حالت قرار بدین، بعد مقدار زیادی کامپرس بکنید ولی صدا خراب نشه. این یکی از مزایایی هستش که میتونیم به این کامپرسور بگیم مسترینگ کامپرسور واقعی. این حالت 1:2:1 هست، صداش هم میشنویم، خیلی عجیب غریب صدای این پیچاش و ناباش. یک روش کار کردن با این دستگاه اینه که به چند دیبی ریداکشن توی اپتیکال برسیم که در واقع صدا رام بشه، اون ترانزیت ها رام و نرم بشن. بعد بیایم با دیسکریت کار کنیم. یکی از کارها اینه که شما ریشیو و ترشولد رو روی یک حالتی که صدا خوب هست و کرانچی نشده و خراب نشده قرار بدین و بعد با همدیگه اینا رو تغییر بدین، با همدیگه عقب جلوشون بکنید. توی این حالت نی رو دارین تغییر میدین، یعنی 3 تا پارامتر با همدیگه عوض میشه، ریشیو، ترشولد و نی هم عوض میشه. وقتی که اپتیکال و دیسکریت رو کاملا تنظیم کردین، حالا میتونید بالانس بین 2 تا کامپرسور رو تغییر بدین. اون گینی که گفتم در ادامه توضیح میدم اینجا هستش. آقای پیتر ریاردون هم همین رو اشاره کرده بود، گفت هر چی با کامپرسور کار میکنه حس میکنید صدا فینیشتر شده یا صداهای جدیدتری ازش میگیرین. دقت کنین الان این ویومیتر داره اپتیکال رو نشون میده، این بری داره دیسکریت رو نشون میده و من با تغییر این میکاپ گین مقدار کامپرس دیسکریت رو زیاد کردم. حتی خب خیلی زیاده، ما انقدر نمیخوایم، ولی دارم فقط نشون میدم. و با کم کردنش هنوز کامپرس اپتیکال رو داریم ولی دیسکریتمون تغییر کرد. ناب اتک و ریلیز در جهت عقربای ساعت کنتر میشن، یعنی هم اتک کنتر میشه هم ریلیز طولانی تر میشه و بالعکس سریع میشه، تا جایی که به یک اتک بسیار سریع میرسیم که از خصوصیات کامپرسور VCA هستش. 1 میلی ثانیه، فوق‌العاده است. البته خب تو مسترینگ ما معمولا اتک رو کم میکنیم دیگه، اتک کنتر استفاده میکنیم، ولی خب خیلی جا تو میکس به کار میاد این اتک سریع.
ریلیز هم که همون ریکاول دیسکریت هست دیگه. ریکاور در واقع ریلیز هستش، در وقتی که به جهت عقربای ساعت باشه کنتر میشه. ما تا الان 2 تا جنس صدا از این کامپرسور تونستیم بگیریم، یک VCA و یک اپتیکال. یک کار دیگه ای آقای پیتر ریاردون کرده، گفتیم دستگاه‌های مختلفی رو تعمیر می‌کردن دیگه، مدارای همشون رو دیده بودن و ترانسفورمر 100% توجهشون رو جلب کرده بود. ترانسفورمری که تو 1176 هست، اون صدای خشن 1176 به دلیل ترانسفورمرشه. ترانسفورمری که آقای روپرت نیو در ویدیو روپرت نیو توضیح دادیم، استاد ترانسفورمر میتونیم بگیم آقای روپرت نیوه. از اینا الهام گرفته و اومده یک ماتریس ترانسفورمری طراحی کرده. 3 تا ترانسفورمر جدا از هم. دقت کنید، یک ترانسفورمر نیستش که صداش داره تغییر میکنه. هر کدوم از اینایی که عوض میکنید یک مسیر جدیدی داخل کامپرسور شروع به کار میکنه و لحنشون با هم دیگه فرق میکنن. ترانسفورمرها یکی از کارهای بزرگی که میکنن ایجاد سچوریشنه. در ویدیو سچوریشن ها کاملا به این موضوع پرداختیم. وقتی شما تغییرش میدین احساس میکنید داره اکولایز رو تغییر میده، ولی در واقع داره سچوریشن رو در نواحی مختلف بازه فرکانسی برامون ایجاد میکنه. وقتی سچوریشن ایجاد میشه تو اون ناحیه ما احساس پر بودن میکنیم، احساس لادنس بیشتر میکنیم. اینو با اکولایزر اشتباه نگیرین، داره سچوریشن ایجاد میکنه و این باعث میشه که صدا در یه سری فرکانس‌ها لادتر بشه. 3 مدل هم داره، نیکل، آیرون و استیل. اسم گذاریشون هم یه خود عجیب غریبه دیگه، بعد نشون بده این دستگاه عجیبه. حالا میبینیم این صداهاشون با هم دیگه چه فرق میکنه یا جنس سچوریشن داره کجا عمل میکنه. البته باز هم دارم تکرار میکنم، دستگاه مسترینگ، در دستگاه مسترینگ $13,000 دستگاه، حتما اسپیکرهای شما هم بسیار قویه، حتما هدفون بسیار خوبی دارین، چون تغییرات اینا جزئیه. قرار نیست در قسمت مسترینگ ما بیایم یک سچوریشن خیلی گردن کلوف ایجاد بکنیم. اگر همچین سچوریشنی میخواین، بلک باکس اشی2 استاد سچوریشن در دنیاست، اونو تهیه کنید با اون سچوریشن بدین. این فقط قرار لحن این کامپرسور رو نسبت به اون صدایی که دارین ازش رد میکنین عوض کنه. پس تغییرات جزئیه. یه راهی که برای بهتر شنیدن این صدای ترانسفورمر هست اینه که کامپرسور رو زیاد تحت فشار قرار بدین و این میکاپ گین آخر رو زیاد کنید. فکر کنم تو ویدیو روپرت نیو هم بود، گفتم رو بعضی از این پریامپاشون 2 تا خروجی گذاشته. مثلا توی شلفورد اینجوریه، 2 تا خروجی داره که شما بذارید مثلا -6 dB، اونجا بتونین 6 dB ترانسفورمر آوتپوت رو بیشتر درایو کنید که سچوریشن بیشتر بشه. اون اتفاق اینجا هم هست، شما باید بیشتر درایوش کنید تا این صدا بعد از دیسکریت وارد اون ترانسفورمر بشه و سچوریشن رو زیاد کنه. خب حالت بالا اسمش هست نیکل. در حالت نیکل از جنس صدای ترانسفورمرهای جنسن و مارین ایر استفاده کرده آقای پیتر ریاردون. این جنس بسیار ترانسپرنت، صدای شاید بگیم سردی داره نسبت به گرم، یعنی اپوزیت اون میشه سرد. 1 dB بوست داره روی 10 کیلوهرتز و بقیه قسمت ها دست نخورده هستن. این بوستی هم که میگم در واقع روی 10 کیلوهرتز داره سچوریشن ایجاد میکنه. اینا رو همه رو ربط بدیم به همون سچوریشن، نه روی اکولایزر. در قسمت وسط آیرون هستش، یه حالت میانه هست، نه سچوریشن زیادی داره نه سچوریشن نداره، یک رنگ میانه ای هست. خیلیا با همین حالت شروع میکنن با کامپرسور کار کردن، یعنی اول روی این ترانسفورمر روی وسط میذارن که یه نیمچه سچوریشنی داشته باشه به قول معروف، بعد شروع کنن به کار کردن. این سچوریشن از API و روپرت نیو الهام گرفته شده توی ساختش. بیشتر رنگ داره و 1 dB بوست داره روی 100 هرتز. یه جوری هم اون صدای اپتیکالی که گفتم، اون صدای تیوبی که گفتم شبیه صدای تیوب میشم، روی اینجا طراحی کرده. یا روی نیکل بذارین و با ترکیب اپتیکال دیسکریت و نیکل اینجا صدا شبیه تیوب میشه و بعضیا فکر میکنن که داخل این دستگاه تیوب استفاده شده. در حالت استیل بیشترین رنگ این دستگاه رو میتونید تو این حالت استیل بگیرید، یعنی بیشترین سچوریشن اینجاست. اون سچوریشن خشن 1176 رو اینجا به کار برده. البته کپی نکرده ها، خب اینا همه اون سیکرت سوسایی هستش که آقای پیتر ریاردون اضافه کرده به دستگاه.
روی حالت استیل 1 dB بوست روی 40 هرتز داریم و هر چقدر توی این فرکانس ما توی این 40 هرتز ما فرکانس غنی‌تری داشته باشیم سچورشنمون هم بیشتر میشه و صدای پرتری میتونیم ازش بگیریم. سچورشنش کنترل شده تر از 1176. یک حالتی که خیلی کمک میکنه به این سچورشن در واقع استیل اینه که ما فرکانس های پایین رو کامپرس نکنیم دیگه، پامپینگ رو داشته باشیم. اون کار تو بقیه کامپرسورها چطور بود؟ با استفاده از ساید چین بود. این ساید چینی که این وسط میبینید از 90 هرتز به پایین رو ساید چین میکنه روی 2 تا کامپرسور. یعنی وقتی ساید چین روشن باشه 90 هرتز رو دیتکتور اپتیکال نمیبینه، دیتکتور دیسکریت هم نمیبینه. 90 هرتز پایین باعث میشه که ترانسفورمری که روی حالت استیل استفاده شده بیشتر درایو بشه و سچورشن بیشتر بشه. کلا هم به دلیل کامپرس نشدن اون بخش ما فرکانس پایین غنی‌تری داشته باشیم داخل موزیکمون. خب این وسط همون دکمه دوال مونو و استریو رو میبینید. توضیح دادم وسط ویدیو. وقتی حالت استریو هستش همه تنظیمات میره با ناب ها و دکمه های سمت چپ و وقتی رو دوال مونو هست خیلی این دستگاه به درد کامپرس کردن مید ساید میخوره. البته متاسفانه مید ساید انکودر دیکودری روی خودش نیست، ولی نرم افزاری میتونه این کارو بکنید یا دوستانی که سخت افزار دارن دستگاه قبل و بعد اگه یک مید ساید پروسسور داخل مدار قرار بدن میتونن و اینو ساید چین کنن یا اینسرت کنن روی مید ساید پروسسور. مثلا کنم اسپیر یک مید ساید پروسسور داره، وقتی شادو هیرز رو اینسرت کنن روش میتونن رو حالت دوال مونو بذارن و مید و ساید رو جدا از هم با دو جنس مختلف کامپرس بکنن. اگر هم که هاردور مید ساید پروسسور ندارین، حالا چه پلاگینش رو دارین چه هاردور خود شادو هیرز رو دارین، نرم افزارهای مید ساید پروسسور هستن. یک انکودر قبلش باز میکنید و یک دیکودر بعدش باز میکنید و این کامپرسور تبدیل میشه به کامپرسور مید ساید. الان خیلی به کار میاد تو موزیکای مدرن، خیلی این حالت رو استفاده میکنن دیگه. همه دستگاه‌های جدید، حالا وسادیو، همون بترمکر، مسترینگ لیمیتر، اینایی که توضیح دادیم خدمتتون، حالا ویدیوهاشو میبینید در آینده، میبینید که قسمت مید ساید دارن و مید ساید رو خیلی اون کمپانی‌ها بولدش میکنن و میگن ما مید ساید رو گذاشتیم داخل هاردورمون. اگر شادو هیرز الان قرار بود یه تغییراتی روش ایجاد بشه، فکر کنم آقای پیتر ریاردون مید ساید رو حتما داخلش میذاشت. رو حالت دوال مود شما 2 بخش کامپرسور دارین که میتونه یا اپتیکال باشه یا دیسکریت باشه یا اپتیکال و دیسکریت باشه. فوق‌العاده است برای استفاده در رکورد. یعنی فکر نکنید این دستگاه رو خریدین فقط باید در مسترینگ استفاده بکنید. نه، این قابلیت دوال مونو بودن و جدا بودن این 2 تا کامپرسور از همدیگه این امکانو میده که رکورد وکال، گیتار، درام و حتی گیتار بیس که فوق‌العاده است برای قسمت اپتیکالش، اینا رو با کامپرسور بسیار دقیق شادو هیرز بتونید رکورد کنید و جنس رکورد از همون اول تعیین کنید. یک هاردور بایپاس این وسط هست که کل دستگاه بایپاس میشه، یعنی دقیقاً ورودی به خروجی در واقع وصل میشه. جدا از این هاردور بایپاس ما بایپاس سکشن اپتیکال رو داریم، بایپاس سکشن دیسکریت هم داریم. این 2 قسمت که بایپاس بشن تنها چیزی که میمونه ترانسفورمرها هستن که قابلیت بایپاس ندارن. پس یعنی اگر خواستیم به دستگاه فقط سچورشن خیلی نرم و لذت بخش و لذیذی در واقع بهش بدین، میتونید اپتیکال و دیسکریت رو بایپاس کنید و فقط از ترانسفورمرها استفاده بکنید. جدا از ظاهر بسیار جذاب و خشن این کامپرسور، وقتی صداشو یک هنرمندی داخل استودیو شما بشنوه حتما ازتون قول میگیره که حتما موزیک منو از شادو هیرز رد کن. این یکی از نکته‌ای که خود آقای پیتر ریاردون خیلی مینازه بهش و میگه دستگاهی که ساختم صداش لذت بخشه. متاسفانه قیمتش بالاست. تو سالهای مختلف هم این از حدود 8000 خورده دلار تبدیل شده به حدود 10000 دلار و دقت میکنید که 2 تا بخش داره، یک دستگاه 5 یونیت و یک دستگاه 2 یونیت. در واقع این پایینیه فقط مسئولیت برق دادن و روشن کردن شادو هیرز داره. الان توضیح میدم دلیل اینکه جداش هم کردن چیه. خب بچه‌ها این پشت دستگاه است. میبینید که ورودی چنل 1 و چنل 2 هستش اینجا و این شادو هیرز پاور ساپلای
میتونه 2 تا شادو هیلز رو روشن کنه. یعنی شما 2 تا شادو هیلز داشته باشین، یا مثلا یه شادو هیلز یه بندرگراف، چون چند تا محصول داره کمپانی شادو هیلز و شما باید حتما براش پاور جداگونه بخرین برای روشن کردن. شاید تعجب کنید بگین این انقدر فضا داشته چرا دیگه پاور داخل خود دستگاه نذاشته؟ به دلیل کمترین تداخل فرکانسی بین پاور سویچ و در واقع ترانسفورمرها و ادواتی که داخل این دستگاه استفاده شده اومدن جدا کردن. یعنی وقتی مسترینگ میرسه همه چی دیگه حساسه. اینو توی خیلی دستگاه دیگه میبینید، توی منلی هم هستش، مسترینگ اسمم منلی هم پاورش جداگونه است، حتی اون میکسر منلی 16:2 هم پاورش جداگونه است. به دلیل اینکه کمترین نویز رو داشته باشن این کارو میکنن و قیمت خود مسترینگ کامپرسور رو وقتی رو سایت دیدیم بدون اینکه بعد 1100 1200 دلار دیگه اضافه کنید فقط برای پاورش. البته اگه 2 تا داشته باشین خب میارزه دیگه، چون جفتش رو استفاده میکنید، 2 تا دستگاه میتونید با هم دیگه روشن کنید. الان سریالش رو دیدم، این 1173 هست. یعنی در دنیا کلا از سال 2000 که این دستگاه تولید شده تو این 24 سال 1173 تا در دنیا فروش رفته و نشون میده که چقدر دستگاه خاصیه. یکی از دلایلی که تعدادش کمه اینه که خب دستگاه مسترینگه، معمولا همه استودیوها یه دونه ازش تهیه میکنن، ولی مثلا دیسترسور 1176 LA2A شما تعداد زیادی میبینید. مثلا دیسترسور به دلیل قیمتش 4 تا 5 تا یا شاید 8 تا ازش داشته باشن داخل یک استودیو، ولی اینو یه دونه ازش تهیه میکنن همه. خب زمانی که دستگاه رو حالت استریو قرار میدین همه تنظیمات با سمت چپ کنترل میشن، به غیر از این ویومیترهای بسیار جذاب و خیلی کمک میکنه تو کار این موضوع. برای اینکه شما میتونید مثلا روی ویومیتر سمت چپ مقدار اپتیکال رو ببینید، روی سمت راستی بذارید رو دیسکریت. اینجوری تاثیر 2 تا کامپرسور رو دارین با هم دیگه مقایسه میکنید در کارتون. این خیلی امکان خوبیه، حتما تو پلاگین هم دیدین این کارو. بعضی پلاگین‌ها یه تغییراتی روی ساید چین انجام میدن، یعنی اون فرکانس ساید چین رو عوض میکنن، برای داخل هاردور فقط روی 90 به پایین هستش و اینم تقریبا یک لادنس میتر با یک شکل و قیافه خاص. البته میگه که وقتی حالت مونو قرارش میدین، رو حالت آوتپوت قرار میدین دو طرفو، این تبدیل به در واقع حالت مونو رو به شما نشون میده روی کامپرسور. ولی باز خودتون میتونید حالا تست کنید ببینید که دقیقاً کجا به کارتون میاد این ماجیک آی. قیمت دستگاه رو توضیح دادم، پلاگینش حدود $300 که توضیحاتی که خود آقای پیتر ریاردون در مورد پلاگین این دستگاه میگه اینه که ساخته شدن پلاگینش اولا منو خیلی خوشحال کرد، یعنی صدای راضی کننده‌ای برام داشت. حتی واقعا شبیه این نمیشه ها، نخواهدم شد، قرار نیستم شبیه هم بشن، ولی این نکته براش مهمه. گفت دستگاه من دستگاه گرونیه، هر کسی نمیتونه داخل استودیوش بذاره، استودیو باید حتما یک کمک مالی داشته باشه، یک سرمایه گذار داشته باشه. هنرمندا خودشون نمیتونن همچین دستگاهی تهیه کنن، اینو خود کمپانی‌ها هم توجه بهش میکنن. به همین دلیل از تولید نرم افزاراشون استقبال میکنن، میگن نرم افزار باعث میشه که حداقل جنس دستگاهی که من ساختم برای بچه‌هایی که نمیتونن انقدر هزینه کنن قابل دسترس بشه. این باعث میشه که با این دستگاه تمرین کنن، با این دستگاه رو داخل استودیوشون استفاده کنن و شاید در آینده هم بتونن دستگاه رو بخرن. پس خود آقای پیتر ریاردون پلاگین این دستگاه رو تست کرده با کمپانی یونیورسال آدیو و برین ورکس که پلاگین شادو هیلز رو تولید کردن و از جنس صداش راضی بوده. میخواستم مقایسه پلاگین و هاردور رو تو همین ویدیو بگم، ولی فکر کنم طولانی بشه، میذاریم برای ویدیو بعدی، با یک تأخیری پخش خواهد شده احتمالاً. ولی دیگه هر چی که بود در مورد این دستگاه رو توضیح دادم، خودتون هم تا حالا باهاش کار کردین، حالا شاید با یک بینش جدیدتری به این دستگاه نگاه کنید. این که میگفتیم این یک فرانکشتاینه که از دوخته شدن بقیه غول‌ها به هم دیگه درست شده، یعنی چی؟ دیگه تا آخر ویدیو که دیده باشین متوجه شدین منظور این حرفم چی بود. موفق باشین.